نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتونم لذت ببرید. من اسکرینم رو بزنم در لپتاپم، اسکرین شات میخوام خدمت شما نشون بدم و این ویدیو تکان دهنده ایه. ویدیو آموزشی خیلی ارزشمندیه. بنده یک نظریه عرض کردم خدمت شما در باب واقعیت‌های اقتصادی. این بود که آقا تمام کشورهای دنیا، فرض کنید اینا این گوگلی ها یک کشورن، هر کدوم اومدن یک ارزی رو به عنوان ارز اصلی خودشون تعیین کردن. یکی گفته آقا من ریالم، یکی گفته من دلارم، یکی گفته من پوندم جی بی پی، یکی گفته من اتحادیه اروپا یورو هستم، یکی گفته من بات تایلندم، یکی گفته من ین ژاپنم. این ارزها هر روز در حال انتشارن و هر روز در حال تضعیفن. گفتیم آقا ارزش تمام این ارزها در مقابل طلا در حال چیه؟ کاهشه. یعنی طلا دائما در حال افزایش ارزش بالاتری نسبت به این ارزهاست. اگر بخوام از تابلو به عنوان یک وسیله آموزشی استفاده قشنگتری بکنم و بتونم این مفهوم رو قشنگتر خدمت شما اگر بتونم عرض بکنم، این گونه می نویسم که تمام ارزها اینجاست. قیمت کالاها همه گرون میشه چون ایدئال اینفلیشن 2%. یعنی 2% تورم ایدئاله، چون نه به مصرف کننده فشار میاره قدرت خریدش از بین میره، نه تولید کننده انگیزه تولیدش کم میشه. قیمت تمام کالاها در حال افزایشه به خاطر بی‌ارزش شدن تمام ارزها در تمام نقاط کره زمین. بنابراین شما به ظاهر میبینید که ارزها دائما گرون میشن. مثلا دلار گرون میشه، پوند گرون میشه، یورو گرون میشه. تو هر نقطه از کره زمین باشید همین اتفاق میفته. کالاها هی گرون میشن، شما ارز بیشتری باید پرداخت کنید برای به دست آوردن کالاها. شما اومدید دوره مسیر ثروت سازی، قراره به ثروت‌های مادی برسید، بعدم برسید به ثروت اصلی. خب نتیجه دانشتون باید زیاد بشه. من ارزها رو باز میارم پایین‌ترم میکشم. چرا؟ وسواس گرفتم. ارزها وقتی که ارزها بی ارزش میشن، طلا گرون میشه. پس طلا همیشه رشد بالاتری نسبت به همه ارزها داره. یعنی اینجا دلار باشه، پوند باشه، یورو باشه، هر ارزی، ریال باشه، طلا رشدش نسبت به همه اینا بالاتره. طلا سود اقتصادی ایجاد نمیکنه، حفظ قدرت خرید پول میکنه. ما اعتقاد داریم نقره از طلا طلاتره. نقره الان $30، طلا $2500. این اعتقادمون رو در 3-4 سال پیش هم داشتیم که نقره $11 بوده، طلا $1700 بوده. نقره رشدش بالاتر از طلا بوده. مادامی که رکود جهانی وجود نداره رونقه. و سایر کامودیتی الان قهوه رشدش به خاطر عرضه تقاضا بوده، درخت آتیش گرفتن. حالا از این مرحله که بگذری تو کشور ما خودرو گرون میشه، ولی به این معنا نیستش که خودرو رشدش از طلا بالاتره. مرحله بعدی سیکل اقتصادی این هستش که من خودرو رو اینجا میذارم، خودرو گرون میشه، ولی معمولا رشد خودرو از ارزها بالاتره، چون به عنوان یک کالاست که عرضه تقاضا روش تاثیر میذاره و مخصوصا خودرویی که دیگه کمیاب و نادره، یعنی دیگه به دستش نمیتونی بیاری، دیگه تولید نمیشه، مثل خودروهای کلاسیک. بعد ملک خوب همیشه رشدش از طلا بالاتره، به خاطر اینکه شما طلا رو میتونی بری بخری ولی ملک خوب رو دیگه نمیتونی پیدا کنی مثل اون لوکیشن، اون ساخت، اون متریال، اون شرایطی که اون ملک داره. همیشه زمین رشدش از ملک بالاتره. زمین خوبه. بنابراین من زمینمو باید با طلام بسنجم، مقدار طلاش هی باید افزایش پیدا کنه. بعد زمین استهلاک نداره، زمین یه خمیر خامه، باش میتونی خیلی کارا بکنی. زمین همیشه بازدهیش بالاتر از طلاه. حالا سهام سلطان همه ایناست. سهام یعنی چی؟ یعنی کسب و کار. حالا کسب و کار، تجارت، بیزینس، چه تولیدی، چه خدماتی، چه بازرگانی، قسمتیش رو حاضر شدن توی بازاری به نام بازار بورس عرضه بکنن و مردم عادی هم بتونن شریک بشن. این واقعیت اقتصادیه تو تمام کشورهای دنیا. ما بیایم توی تریدینگ ویو، مثلا نزدک اینجا خوبه، نزدک رو بیاریم مقایسه بکنیم. خب
بعد توی ایران هم بیایم این رو مقایسه بکنیم. تو بدترین سالاش میخوام مقایسه بکنم. وقتی بحرانی به وجود میاد که در سطح جهانی یا در سطح کشوری و لشکری به وجود میاد، سهام معمولا ریزش های خیلی بدی رو تجربه میکنه. این زمانی که شما انتخاب میکنید بازدهی رو ارزیابی بکنید خیلی مهمه. خب من برای اینکه این تئوری رو خدمت شما ثابت بکنم که درسته، خب ویدیو آموزشیه دیگه، شما ویدیو رو دارید میتونید این رو دفترتون بنویسید و من میتونم این رو پاکش بکنم. خب بدترین تایم رو برای این کار انتخاب میکنم، نه بهترین تایم رو. بدترین تایم ممکن رو میام انتخاب میکنم. حالا تریدینگ ویو من بیاد بالا، قبلش بیام یه سری سهمم با همدیگه بررسی بکنیم از اوج بازار بورس تا به امروز. بوعلی سینا اینجاست. من دوست دارم بوعلی رو به عنوان یک کیس بررسیش بکنم چون حقیقتا دوستش دارم و سهم خیلی خوبیه. بوعلی در حال حاضر 86,000 میلیارد تومان. اجازه بدید من اینو پایین بنویسم. امروز شهریور 1403 هستش. من میخوام بیام تو شهریور سال 99 اوج بازار بورس که پی بی 24.5 برای کلیت بازار بورس بوده، ببینم بوعلی از اون موقع تا الان چه اتفاقاتی براش افتاده. بوعلی از آذر 99 اومده تو بورس. آذر 99 که اومده تو بورس 15,000 میلیارد تومان بوده. خب یعنی من در اوج بازار بورس وارد بازار شدم. بعضیا فکر میکنن چون در بازار بد تایمی وارد شدن علت این که ضرر کردن تو بورس به خاطر تایم بده. در صورت چرا؟ به خاطر اینکه انسان دائم دوست داره فرافکنی بکنه بندازه گردن دیگران، در صورتی که مشکل از تایم شما نبوده، مشکل از تخصص شما بوده. حالا من همین رو میخوام عرض بکنم، همیشه بازدهی سهام بالاتره. الان بوعلی 15,000 میلیاردی شده 86,000 میلیارد تومان، ولی سهام یه مزیتی داره به نام سود سهام. کسی که شهریور 99 گرفته تو مجمع 1400 سهام داره رفته مجمع، بذارید بوعلی رو بنفش برسم سریاتون بنفش رو سایت حال کنید. مجمع 1401، مجمع 1402، مجمع 1403 هم بوده. الان 400 تموم شده دیگه. برج تیر هر سال اینا مجمع میذارن سود سهام تقسیم میکنن. من میام تو سامانه کدال کد اطلاعیه نون 52 رو سرچ میزنم، بوعلی تصمیمات مجمعش رو میارم. ببینید ما الان 10,000 میلیارد تومان تقسیم سود داشتیم، برای 1403 صورت گرفته که برای سود 1402. 8,000 میلیارد هم سود سهام مصوب بوده. من 36 میلیارد 45 میلیارد ازش گذشتم و روندش کردم. برای 402 که عمل کرده 401. حالا من میام سال قبلش رو باز بکنم. سال قبلش این هم 8,000 میلیارد است. اینا 2 سال می نویسم مقایسه. این 3,500 میلیارد تومان بوده. من بیام یه سال قبلش هم بیارم به شما نشون بدم. این 1942 میلیارد تومان بوده، من 1950 میلیارد تومان میسم. یعنی جمع سهامی که این به دست آورده چقدر بوده؟ 1950، 3,500، 8,000، 10,000. 23,450 میلیارد تومان مجموع سود سهامی هستش که بوعلی از اوج بازار بورس تا به امروز پرداخت کرده و الان اینه. یعنی اگر یک شخصی 1 میلیارد تومان سهام بوعلی رو خریداری کرده بود، 1 میلیارد و 560 میلیون تومان تا به امروز سود سهام گرفته بود و الان سرمایه 1 میلیارد تومانی شده بود 5 میلیارد و 700 میلیون تومان. چه شکلی حساب کردم؟ 86,000 میلیارد تقسیم 15,000 میلیارد کردم، 5.7 برابر رشد کرده، پس 1 میلیارد شده 5,700. 23,450 تقسیم 15,000 میلیارد کردم، 1.56 برابرش بوده. 1.56 برابر. پس 1.56 برابر مبلغ سرمایه‌گذاریش سود سهام گرفته. 1 میلیارد گذاشته، 1 میلیارد و نیم ورداشته، یه دارایی داره 5,700. شما توی شهریور 99 دلار بوده 23,000 تومان، طلای 18 ایار هم بوده 1,100,000 تومان. ببینید ما اگه بیایم تو سایت تی جی جی او، من این صفحه اصلیش رو اگه باز بکنم، همین امروز شهریور 1403 هستش، طلا 3,580,000 تومانه. اینه هاشش. خب دلار هم 59 میزنم مثلا برات مشتری بشی. 59 تقسیم بر 23، دلار بازدهیش 2.5 برابر بوده. طلا 3,580 به 1.100، بازدهی طلا 3.2 برابر بوده.
حالا سهام چی شده؟ 5.7 برابر سرمایه رشد کرده، 1.5 برابر سود سهام گرفته. یعنی اگه بخوام جفتش رو جمع بکنم، مثلا میگم این که 560 سود سهام گرفته، 50700 هم الان میارزه 7200 تقسیم برای 1 میلیارد، در مجموع 7.2 برابر رشد کرده. یعنی چی؟ یعنی اگر من مثلا 1 میلیارد و 100 میلیون تومان داشتم، 1 کیلو طلا میتونستم بخرم 18 عیار، خب 1 میلیارد و 100 داشتم، 1 کیلو طلا 18 عیار خریده بودم، الان هم 1 کیلو طلا 18 عیار داشتم، قدرت خرید من حفظ شده بود. اگه من یه آپارتمان میتونستم بخرم تو پردیس 1.100، الان که اون موقع میشد 400 500 میلیون بخری، یا الان مثلا 2.5 پولش بود. نه آپارتمان پردیس هم رشدش 5 برابری بوده. یعنی پردیس از طلا بهتر بوده، دلار از دلار افتضاح بوده، طلا از دلار بهتر بوده، ملک از طلا بهتر بوده، سهام از ملک هم بهتر بوده. حالا جالبه بهتون میگم، سال 99 من خودم یه زمینی رو خریدم توی شمال. بذارید دقیق بهتون بگم چقدر میشه. 40 میلیون تومان تقسیم بر 400 متر چقدر میشه؟ تقسیم بر 200 متر، متری 200,000 تومان خریدم. الان اون ملک تقریبا ملک دیگه آتیش بخوای بزنی 7 میلیون تومان میره. 35 برابر شده زمین. آره دیگه، ما 40 میلیون تومان خریدیم 200 مترشو، متری 200,000 تومان بوده، الان متری 7 میلیون تومان. اصلا 5 میلیون تومان آتیشش بزن دیگه، اصلا 25 برابر اصلا حساب کن زمینه رو. خب زمین 25 برابر شده. حالا چرا میگی آقای خسروانی تو میگی سهام بازدهیش از زمین بالاتره؟ ببین تایم بدی داری ورزشیش میکنی. از اوج بازار بورس تا این 4 سالی که بورس گذشته بدتر. این چی بود من کشیدم؟ این من فکر کردم یه چیز خیلی کوچیکیه. گفتم این چی چسبیده به تابلوی من؟ یه همجور رفت اون بالا. این مثل که ادامه داره، آموزشو ول کنی اینو بکن. بدترین سالای بورس بوده. یعنی توی این 4 سال خیلی ها تو بورس تا شدن، 90% منفی شدن، 80% منفی شدن، اصلا سرمایه هاشون از بین رفته، افتضاح یفتضح و افتضاح شده. یه اوضاعی بوده اینطوری شده. حالا من تریدینگ ویو رو میخوام برای شما بیارم. بعضیا میگن آقای رابرت کیوساکی میگه سهام به درد نمیخوره. بی سواد این بنده خدا. شما بازدهی نزدک رو مثلا تو بازه 10 ساله با طلا مقایسه بکنید، اصلا بعد مثلا عقل ندارن، مثلا این همه شرکت عقل نداره بیاد این همه دردسر رو به جونش بخره. خب میره طلا میخره دیگه. اون کسی که 80,000 میلیارد تومان پول داره مثلا نمیتونه بره طلا بخره؟ اون کسی که مثلا 1 میلیون تومان داره میتونه بره طلا بخره؟ آخه اینو با عقل جور در نمیاد دیگه. این بندگان خدا توی حوزه تخصص دارن، بعد اوور کانفیدنس میشن، میان تو سایر حوزه‌ها که تخصص ندارن اظهار نظر میکنن. سهام یه چیز تخصصیه، اصلا خیلی‌ها نمیدونن سود سهام میده، میتونی دارایی رایگان ایجاد بکنی و این مزیتش خیلی حال خوبی داره. این مزیتش برای همین من 2 تا دارایی رو خیلی دوست دارم، یکی زمینه یکی سهامه. سهامو کجا نوشتم؟ استاک مارکت سهام. حالا میگه آقای خسروانی تو این 700 تا نماد نکنه فقط همین یه دونه بوعلید بوده این شکلی شده؟ اینطوری نیست اینطوری نیست. من حالا یه سری از سهم‌ها رو همین الان بازدهیاشو حساب کردم برای دوره مدیریت روانشناسی مالی. بچه‌ها نکات روانشناسیشو عرض بکنم. یه سری هم حساب کردم برای دوره FIS، اونا هم یه سری نکات فاندامنتالی بهشون بگم. حالا میخوام یه سری سهام جدید برای شما حساب بکنم که مقایسه بکنید. فقط این سهامایی که داریم میگیم یه وجه اشتراک داشتن، اونم چی بوده؟ ما دیگه گیر دادیم به این پلاستیکا. اون وجه اشتراکش این بوده که تماماً رشد فروش، رشد تولید، رشد سودسازی، رشد دارایی، رشد اکوئیتی، رشد ریترن آن اکوئیتی، ریترن آن اسید و سایر نسبت‌های مالی، وضعیت مطالبات خوب، نقدینگی خیلی خوب، گردش کالای خوب. و حالا تو این سالا 1-2 سالش هم مشکل داشتن. یعنی اینجوری نبودی که همه سالای بسیار بسیار عالی رو بخوان سپری بکنن. من دوست دارم که شکربن رو بیارم برای شما مقایسه بکنم، چون توی این 2 تا ویدیو نیست و ممکنه شما نازنینان توی دوره های دیگه ما هم باشید، افتخار داشته باشیم خدمت گذاری بکنیم.
شکربن هر کدومش سهم‌ها متفاوت باشه و دیدگاه هم متفاوت باشه. الان ببینید 5000 میلیارد تومنه. خب من میخوام برم اوج بازار بورس رو بیارم. اوج بازار بورس مرداد شهریور 99 شهریور. مثلا چرا شهریور؟ چون الانم شهریوره. 3200 میلیارد تومان بوده. 3200 میلیارد تومان بوده. میلیارد تومان. خب الان 5000 میلیارد تومانه. بدترین سالهای بورس ها. حالا من بیام اینجا بذارم شکربن. خب تصمیمات مجمعش رو بیارم. من اگه شهریور 99 بودم یکی سال 1400 گرفتم، 1401 گرفتم، 1402 گرفتم و 1403. من 4 سال مجمع رفتم. ببینید چقدر تقسیم کرده. 612 میلیارد تومان. من با اجازه شما قرمز رو چون دارم میشنوم، فکر نکن من نمیشنوم حرفتو، چون میبینم داری اذیت میشی و هدف ما رضایت مشتریه، رنگش رو برات عوض میکنم. صورتی دوست داری؟ این 613 میلیارده، من می‌نویسم 610 میلیارد تومان. این 359 و 400 من از جیبم میذارم، اینو میذارم 360 میلیارد تومان. بگو تو رو اول پس با همون قرمزه بنویس بهتره. این چقدر داره؟ این تصمیمات مجمع دیگه، یعنی بعد از مجمع اینا میان تصمیمات. این عدد قرمزا سود سهام مصوب اینا، سود سهام مصوب. این 230 میلیارد، این همون 360 میلیارد. نه مقایسه میذارم. این 230 میلیارد تومان بوده. خب من بیام اینجا این یکی هم بیارم، این 230 میلیارد تومان بوده، اون اصلاحیه همون گزارششه. بیایم اینجا اینها 105 میلیارد تومان بوده. بذارید من زوم بکنم. من انگشت شستمو برداشتم با شمشیر بریدم، عصب شبه این رفته. این لپتاپ اپل هم اینقدر باهوشه میفهمه این دست ما عصب نداره، میگه که این دست آدمیزاد نیست. این حالا من جمعشو بزنم ببینم چقدر سود سهام گرفتم. 1305 میلیارد تومان مجموع سود سهام من بوده. یعنی چی؟ یعنی اگه به 320 بگیرم 40%. یعنی اگه من 1 میلیارد تومان سرمایه گذاری کردم تا به امروز 400 میلیون سود سهام گرفتم. این سهمی که 4 ساله دارایی رایگان نشده یعنی مورد تایید ما نیست، ولی این در حال حاضر مورد تایید ما شده. حالا چرا؟ چون ما این سهمو 2500 میلیارد خریدیم. یعنی ما در سال 1403 و زمستان 402 2500 میلیارد خریدیم، الان شده 5000 میلیارد تومان. 600 میلیارد هم مجمعش بودیم. یعنی ما تو تایم خیلی خوبی اینو خریدیم، مورد تاییدمونه. ولی از اون سال شهریور 99 این جزء سهم‌های مورد تایید ما نبوده. مثلا کانال جان سر سهام ببینید شما همچین شکربنی شما نمی‌بینید. شما شکربن رو مثلا زیر یه سال اخیر داری می‌بینی که 100% ما سود گرفتیم ازش، یه مجمع هم رفتیم. این اون موقع مورد تایید نبوده ولی الان مورد تاییده. حالا ما کاری نداریم دیگه، داریم بررسی می‌کنیم دیگه، میگیم آقا بازده سهام از دلار و طلا و اینا بالاتره دیگه، سهام خوب. الان این 40% رشد این تقسیم بر این میشه 40%. پس 40% سود سهام گرفتیم. حالا 5000 میلیاردش هم تقسیم بر 3200 1 میلیارد و 560 میلیون تومان الان سبد سهامش ارزش داره. 400 میلیون شده. یعنی تقریبا 100% رشد کرده. 100% این رشد کرده. یعنی سرمایه‌اش 2 برابر شده. سرمایه‌اش 2 برابر شده. خب دلار سرمایه‌اش چی بود؟ دلار سرمایه‌اش، دلار رشدش 2.5 برابری بود. طلا رشدش 3 خرده‌ای برابری بود. این چی رو نشون میده؟ همین الان نشون میده این زیر ارزشه. و این واقعا ارزنده است. یعنی الان شکربن 5000 میلیارد تومانی این چرا بازدهیش پایین‌تر بوده؟ چون الان ارزنده است. این تایمی که داری می‌بینی تایم درست نیست. این الان 1000 میلیارد تومان، من میگم 1100 میلیارد تومان میتونه سود بسازه. پی بیش 7. این تارگتش 7000 میلیارده. اگر با همین فرمون امروز فروش سودسازی رو داشته باشه، شدوس و پسهند هم داره و میسازه. این حالا این برسه به 7000 میلیارد محاسبات من درست میشه. چرا 7000 میلیارد به 3200 میلیارد این سرمایه‌اش میشه 280، این تقریبا میشه 2.5، این تقریبا میشه 2.5. یعنی 2.5 برابر رشد کرده. بازدهی دلاری به شما میده. شکربن به تارگت میرسید، الان به ارزش داشت معامله میشد. حالا هر چی سودسازیش بره بالاتر ما تا 7 برابرش براش تارگت در نظر میگیریم. پس توی بدترین سال بورس بازدهی سهام باز هم بازدهی خوبی بوده و مزیتش نسبت به دلار و طلا اینه که حالا این بازدهیش بهتر از طلا و اینا نبوده، خیلی بازده خاصی نشه، چون
تازه مورد تایید شده، این بچه زمان میخواد. و اینکه اینا بعضی وقتا اوضاعشون خوبه بعد اوضاعشون خراب میشه، یعنی همیشه خوب نمیمونن و بعضی وقتا هم اوضاعشون خیلی خوب میشه. این سود سهام خیلی مزیته. یه دونه دوست دارم براتون مثال بزنم، باز مثال خیلی خوبی باشه، یه مقدار تشتکت بپره. همکاران سیستم رو میخوام مثال بزنم. همکاران سیستم، از همکاران سیستم بهترم سپیدار سیستمه. همکاران مثلا این سهم خیلی خوبیه که همیشه گرونه، الان 24,000 میلیارد تومنه. خب من بیام این رو مقایسه بکنم توی شهریور 99 تو اوج بازار بورس، ببینم این چی کار کرده. اینا رو هم فرض کردم شما خریدی و ولشون کردی، یعنی هیچ نوسان پوسان این وسط ها نگرفتیم. ما بازدهیمون از اینا خیلی بالاتره به خاطر اینکه هر روز داریم تریس میکنیم، رصد میکنیم، ولی ما داریم اینجا به یک واقعیت اقتصادی میرسیم دیگه. خب این یعنی دوباره سال 1400، سال 1401، سال 1402 و سال 1403، این یعنی مجمع رفته. بریم ببینیم که همکاران چی کار کرده. سیستم همکاران تقسیم سوداشو یکی یکی با هم دیگه بنویسیم، بازدهیشو با هم دیگه مقایسه بکنیم. 1800 میلیارد تومان، 770 میلیارد تومان، 1800 میلیارد تومان، 770 میلیارد تومان. ببین این رایگان شده، این سهم خوبی بوده که رایگان شده. این 480 میلیارد تومان تقسیم سود اینجاشه، این چرا شد 800 میلیارد تومان؟ این اومده اینجا یه مقدار اینو تغییرش داده. 480 میلیارد تومان، این اینجا نوشته 800 میلیارد، بعد اینجا نوشته 775 میلیارد تومان. اینا جفتش باید یکی باشه. این اصلاحیش هم که داده اینجا دوباره چقدر بوده؟ این 500 میلیارد تومان بوده، این 400 میلیارد تومان بوده. این دوباره 500 کرده 480، این 400 میلیارد تومان بوده. یه مقدار انحراف داره، باید ریز بشم که حالا کار اینجا نیست و اینجا ما نیاز به این کارا نداریم. این دقیقاً رایگان شده عزیزان دل من. این 1 میلیارد گذاشتی، 1 میلیارد برداشتی، سرمایت هم 24,000 میلیارد تومان به 3300 میلیارد تومان 7.2 برابر شده. یعنی در حال حاضر مثلا اگه 1 میلیارد تومان خریدی، 7 میلیارد و 300 پول داری، 1 میلیارد هم سود سهام گرفتی، دارایی رایگان شده. 7.3 برابر رشد کرده که نسبت به طلا 2 برابر، نسبت به دلار هم تقریبا 3 برابر بوده. یه سهم دیگر بیایم مثال بزنیم. بیایم این شرکت بزرگ رو مثال بزنیم. فولاد مبارکه، به نتیجه جالبی میرسید، چون شاخص کل اون موقع نسبت به حال حاضر بالاتر بوده دیگه. یعنی در حال حاضر شاخص 2,050,000 واحده، اون موقع شاخص بالاتر بوده و بازار خیلی ریخته. فولاد مبارکه در حال حاضر چه ارزش بازاری داره؟ 475,000 میلیارد تومانه. خب این دیگه فولاد دومین شرکت بزرگ بورسی، یکی از شرکت‌های خیلی معروف و بزرگ بازار سرمایه است که به تنهایی کل زنجیره ارزش فولاد مبارکه رو شامل میشه. کجا رو نگاه میکنی؟ خوب لگد میکنم؟ پیرشی به خدا، ای وای من، ای داد من، ای یوسف کنعان من. خب 367,000 میلیارد تومان بوده. مجمع 1400، 1401، 1402، 1403. بریم ببینیم فولاد چی کار کرده. فولاد جز سهمایی هم بوده که بنده خدا واقعا مشکل داشته. ببینیم چی کار کرده. 43,000 میلیارد تومان اینجا، 40,000 میلیارد تومان هم اینجا. 43,000 میلیارد تومان، 40,000 میلیارد تومان. این دوتا مجمع اخیرش بوده. بیایم سال قبلش رو بررسی بکنیم. این سود سهام مصوب بشه 49,000 میلیارد تومان. این 40,000 میلیارد تومانش می‌بینید اینجا درسته. 49,000. وقتی تقسیم سودش کم شده یعنی مشکل مالی و اینا داشته. دوباره 49,800ش درسته. ببینم اینو بزنم بیام اینجا. 49,800ش درسته. 11,600 میلیارد تومان. 11,600 میلیارد تومان. خب جمع سود سهام فولاد مبارکه چقدر بوده؟ من یه دقیقه اینو یه دبل چک بکنم. بله 11,600 میلیارد تومان.
هر سالم از محل انباشتش افزایش سرمایه‌اش رو میده. اینو با ماشین حساب خودتون جمع بزنید، میشه 143600 میلیارد تومان. دارایی رایگان نشده. میبینید 367000 میلیارد بوده، 143600 تا داره، 475000 تا. یعنی اینکه فولاد اگر خریده بودی شما تقریبا 1 میلیارد تومان اگر خریده بودی 400 میلیون تومان سود سهام این چند سالت بوده و سرمایه در حال حاضر 367000 میلیارد تومان، سرمایه در حال حاضر 1 میلیارد و 300 میلیون تومانه. یعنی تقریبا یه رشد زیر 2%، زیر دو برابر. شاخص کل پایینه، فولادم پایینه. این سهم شاخص سازه. این یکی از سهمایی که پدر بنده خیلی دوست داره و همیشه تو سبدش داره. وقتی از پدر من بپرسی اوضاع تو بورس چطوره، میگه خیلی افتضاحه، ما عقب افتادیم آقا. چرا؟ اهل شرکت‌های بزرگ، شرکت کوچیک رو سرمایه‌گذاری نمی‌کنه و الان اگه دلار خریده بود وضعش بهتر بود. ولی این موقتیه. چرا؟ من اگر بیام تایمو درست بکنم، مثلا بیارم از سال 96 اینو مقایسه بکنم، شکربانم هم اینا، بیارم از سال 96 سه تا تشتکات میپره. حالا میخوای برات انجام بدم؟ آره، چرا انجام ندی؟ برام آموزش دیگه، داریم با هم دیگه حال میکنیم دیگه. ما میایم اصلا در ابتدای 97 اینو مقایسه میکنیم. حالا اینو ببرم تو بازه مثلا 10 ساله، سه تا تشتکت میپره. الان ببینید ابتدای 97 فولاد مبارکه بوده 20000 میلیارد تومان. آره دیگه، 21600 میلیارد تومان. اصلا بذار دقیقش رو بنویسم چه کاریه. در ابتدای سال 97 فولاد مبارکه بوده 21600 میلیارد تومان. خب الان که 475000 میلیارد تومانه، 21600 میلیارد تومان یعنی 22 برابر رشد داشته. خب حالا ما میایم توی گوگل میزنیم دلار در فروردین 1397، یه سایت باز میکنه، تصنیم بر ما میاره. قیمت طلای 18 ایار 170000 تومان بوده، اونس هم 1346 دلار بوده، یورو چقدر بوده؟ 6800 یورو بوده. یعنی تقریبا دلار بوده 6200 تومان. دلار بوده 6200 تومان، طلا بوده چقدر؟ 170000 تومان. خب الان 3580 به 170000 تومان، طلا 21 برابر بوده. دلار چقدر رشد کرده؟ 59000 تومان هم برات بگیرم که عشق بکنی، به 6200 دلار 9.5 برابر شده. حالا سهام فولاد مبارکه 22 برابر فقط بازه سود سرمایه داشته. سود نقدیشو باید با هم دیگه حساب بکنیم. چطوری باید حساب بکنیم؟ سال 99 رو باید حساب بکنیم. من اینو با اجازه شما پاک بکنم. سال 98 هم باید حساب بکنیم. خود سال 97 هم باید حساب بکنیم. چرا؟ چون تو تیر 97 سود سهام 96 رو داده. ببین حالا من بیام اینجا، این شد 11600 میلیارد تومان سود سال 99 که تو 1400 پرداخت شده. اعلام تنفس کردن اینجا، مجمع برگزار نشده. بیام اینجا 4700 میلیارد تومان اینه، 4700 میلیارد تومان اینه. بیام اینجا، این که هیچ کار خاصی نکردم، مثل این که اینجا 3900 میلیارد تومان هم اینه. این یهو فاصلش فاحش میشه. اینم اصلاحیه همونه. اینجا بیام 3900 میلیارد تومان برای مجمع سال 98 بوده، اینجا 97 اینها 1870 میلیارد تومان میشه، حالا 1800 میلیارد تومان. حالا اینو نگاه کن چی شده. خب ما فولاد مبارکه رو داریم که در حال حاضر 475 میلیارد تومانه. از سال ابتدای 97 خریدیم، تو ماه 1800 3900 فلان فلان فلان، اینا همه سود سهامی بوده که ما دریافت کردیم. خب بزن یه سری کجا داشتی؟ 2 تا نون اضافه داشتی. این وقتی رو زمینه یه مقدار سرعت ما بالاتره، ولی باز سرعت ما قابل قبوله. 154 میلیارد تومان. خودت هم بزن دیگه، منو داره نگاه میکنه. این آرتوروز نمیگیری که پیر بشی به خدا.
154,000 میلیارد تومان رو تقسیم مبلغ خریدم میکنم 7 برابر. یعنی اگر من 1 میلیارد تومان سرمایه گذاری کردم 7 میلیارد تومان تا به امروز سود سهام گرفتم و الان سرمایه‌ای که بنده دارم 22 میلیارد تومان تو بازار بورس. عشق کردی؟ یعنی فولاد مبارکه تقریبا 30 برابر رشد کرده. یعنی اگه مثلا شما 1 کیلو طلا میگرفتی، اگه فولاد میگرفتی 1.5 برابرش رشد کرده دیگه. 30 تقسیم بر 20 چقدر میشه؟ بله دیگه 1.5 کیلو طلا میشه. پس رشدش از طلا بالاتر بوده. حالا اگه بیارید در 90 محاسبه بکنید باز فاصله بیشتر میشه. هرچی بازدهیتون رو بیشتر بکنید بازدهی چی میشه؟ بیشتر میشه. شکربن هم همینا. یعنی شکربن هم شما الان از ابتدای 97 بگیر، رشد 98 سهامو بذار تو دلش بمونه. میبینی ترکونده، مثلا طلا رو گذاشته تو جیبش. همه سهم‌های مورد تایید ما به همین صورت بودن و تو تمام نقاط دنیا به همین صورته، چون اصل بسیار بسیار منطقی و ساده‌ای داره. حالا ما بیایم یه سهم دیگر هم بررسی بکنیم. یه سهمی که خیلی آینده داره مثلا فامیلیه. دوست دارم فامیلی رو با همدیگه مقایسه بکنیم ببینیم فامیلی چه بر سرش آمده. فامیلی الان فامیلی 508,000 میلیارد تومنه. بریم با همدیگه در چند تا بازدهی رو مقایسه بکنیم. یه بازدهی که من دوست دارم این رو مقایسه بکنم شهریور 99، چون اینم سهم شاخص‌سازی بوده، سهم بزرگی بوده و از اوج بازار بورس. تازه اینم در نظر بگید کسی که فولاد خریده بود بازدهیش پایینتر از دلار طلا بود ولی ضرر نکرده بودا، تا نشده بودا. پس کسی میاد به من میگه که من بد تایمی وارد بازار بورس شدم، تقصیر خودش بوده نه تقصیر بازار. فامیلی بوده 300,000 میلیارد تومان، ببینید رشد کرده تا نشده. اینا سهمای بزرگن، اینا تاما تو کارشون نیست. خب فامیلی اگر شهریور 99 خریده بود یه مجمع 1400 رو رفته، 1401 رو رفته، 1402 رو رفته و 1403. تازه فامیلی اصلا تقسیم سود محور نیست، یعنی تقسیم سودش بسیار پایینه. 28800 28800 2 سال 28800 میلیارد تومان، 2 سال اخیر مشابه همدیگه تقسیم سود داشته. فامیلی یه طرح توسعه ما در سطح کشور داریم، این 28000 میلیارد تومان بوده که ما میخوایم زنجیره ارزش مصر رو بیایم تکمیل بکنیم از طریق شرکت فامیلی. در نتیجه خیلی آینده داره و چون مس کاربرد داره تو خودروهای برقی به شدت بستر رشدش مهیا هستش و میتونه آینده دار باشه. 91200 میلیارد تومان مجموع سود سهامه. ببینید باز رایگان نشده. 30%، یعنی اگه 1 میلیارد تومان خریده 300 میلیون تومان سود سهامش رو دریافت کرده، در حال حاضرم تقریبا 1 میلیارد و 640 میلیون تومان داره. پس تقریبا اینم رشد 2 برابری کرده، رشدش پایینتر از دلاره. پس این نشون میده فامیلی 508,000 میلیاردی، فولاد 475,000 میلیارد تومانی، اینا در حال حاضر فرصت‌های سرمایه‌گذاری هستند و اینا تو بلند مدت رشدشون از طلا بالاتره. یعنی به فرض اینکه شما هیچی از محاسبات سهام سر در نمیارید، فقط این تئوری اقتصادی رو از بنده پذیرفتید و رفتید بک تستش رو گرفتید، میتونید مقایسه بکنید در آینده در یه تایم خیلی خوب که طلا 3,580,000 تومان بوده، دلار هم 59,000 تومان بوده و سهام این دوتا شرکت هم اینطوری بوده، فقط سود سهامش هم حساب بکنید. قطعا بازه این دو از اون دو به دید 5 سال آینده میتونه بالاتر باشه، به شرطی که ریسک سیستماتیک افزایش پیدا نکنه، به شرطی که رشد تولید و فروش و سودسازی توأماً صورت بگیره. حالا ما میایم یه سری سهمای کوچک رو با همدیگه بررسی بکنیم به نگاه کوتاه مدت تر که مثلا یه شخصی 2 سال اومده تو بورس، تو این 2 سالی که هی میگن آقا تو این 4 سال خبری نبوده، بچه‌های افایس، سیستم معاملاتی افایس، بچه‌های مستر افایس واقعا دارن چی کار میکنن تو بورس؟ اینا دنبال چه چیزی هستن اصلا توی بازار سرمایه؟ یعنی چرا اینقدر تحلیل میکنن، زحمت میکشن، بررسی میکنن؟ اینا دنبال چی هستن؟ ببینید بذارید تاریخ دقیقش رو من بیارم. تاریخ دقیقش
ایناهاش تقریبا میشد اینجا. ببینید ما نه ببخشید، تقریبا میشد اینجا. آفرین. ما در تاریخ حالا 1/2 میزنم، 1/2/1402 تقریبا 1 سال و یه فصل پیش اومدیم روی سهامی به نام هسینا. 4700 میلیارد تومان بود. برآورد سودسازی ما 1000 میلیارد تومان بود. خب در حال حاضر این سهام 13000 میلیارد تومانه. امروز شهریور 1403 عزیزان دل من. این حالا میشه چی؟ دارم ریز میکنم یعنی دارم تخصص رو به محاسبات اضافه میکنم. هسینا کسی که در اونجا خریده یه مجمع 1402 بوده، یه مجمع 1403 بوده. پس من آخرین تصمیمات مجمع رو بیارم یعنی تو این دوتا مجمع بوده. ببینید این سود سهامه، اینم سود سهامه. 1035 میلیارد تومان، من میزنم 1035 میلیارد تومان، اونم میزنم 425 میلیارد تومان سود سهام گرفته. یعنی رو هم دیگه کسی که سهامداری کرده 1460 میلیارد تومان سود سهام رو دریافت کرده. تقسیم برای 4700 تقسیم از 30%. یعنی اگه 1 میلیارد تومان گرفته تو این 2 سال 300 میلیون سود سهام گرفته و اون 1 میلیارد تومانش در حال حاضر 2 میلیارد و 760 میلیون تومانه. یعنی در واقع سرمایه‌اش رو 3 برابر کرده. خب حالا من میام میزنم اینجا چی؟ میام میزنم قیمت دلار ابتدای اردیبهشت 1402. خب برام سایت tjgu.org رو میاره. منبع قیمت گذاری در واقع سایت قیمت گذاری. خب قیمت دلار چی بوده؟ 51600 تومان بوده. در یک شنبه 31 فلان دلار بوده 51000 چقدر بودی تو؟ مثلا میزنم 51500 تومان دلار. قیمت طلا چقدر بوده؟ یه بار من اینو بک بدم بزنم اینو طلا، باز همین سایت خوبو برای من میاره. دیگه نیاز نیست توش ریز بشم ببینم چی شده چی نشده. طلا بوده 2,585,000 تومان، 2,580,000 تومان. اینا من طلا. خب در حال حاضر دلار 59 تومانه که الان دلار به نظر من زیر قیمت حقیقتا. بازدهیش بوده 15%، طلا 3,580، 2,580، 2,580، بازدهیش بوده 38%. پس عزیزان دلم بازدهی طلا نسبت به دلار در بلند مدت فاحشه، چون دلار داره تو بازار جهانی تضعیف میشه، سرمایه گذاری حساب نمیشه. ولی الان خود دلار 59,000 تومانی واقعا به نظر من زیر ارزشه. ولی بازدهی طلا از دلار بالاتر بوده و سهام ببینید چه فاصله ای داشته. پس کسی که میاد 100 ساعت وقت میذاره، 6 ماه تا 1 سال زمان میذاره، دوره مستر فایس رو میخونه، کانال جامع بررسی سهام رو میخونه، 700 تا شرکت رو تحلیل و بررسی میکنه، عقل داره که هیچی، بسیار آدم باهوشیه و نبوغ مالی داره. توی بدترین شرایط بازار که از شاخص 2,500,000 الان رو 2 میلیون واحد همه ضرر کردن دارن تا میشن بورس بده، بورس بسیار هم خوبه برای کسی که تخصص داره. وقتی بازار خرابه متخصص سود میکنه، وقتی بازار خوبه همه سود میکنن. اینو اومدم چیکارش کردم؟ بازدهی سهامو تخصصی بهت نشون دادم. حالا ببین این دیگه یکی دوتا نیست. مثلا نمیتونی بگی که من تو کانالت بودم، من توی مطالعه دورت بودم، مثلا یه همچین سهمی رو من نتونستم بخرم. ما الان خرید اخیرمون شدوس بوده 2000 میلیارد تومان. در حال حاضر شدوس چه ارزش بازاری داره؟ 3500 میلیارد تومانه. ببینید شدوس ما الان مثلا رو شدوس یه دونه مجمع رفتیم 3600 میلیارد تومانه. خب ما یه مجمع رفتیم 400 میلیارد هم سود گرفتیم. یعنی اگه یکی 1 میلیارد تومان گذاشته دقیقاً پولش شده 2 میلیارد تومان. حالا این برای چه مدتیه؟ این برای خیلی مدت کوتاهیه. یعنی 100% توی بورس رو حالا ما انتظارمون سالانه بتونیم بگیریم، ولی خیلی وقتا ما این بازدهی رو در کوتاه مدت به دست میاریم. بذارید ببینم این دقیقاً کی بوده، تاریخ‌های زمانی و اینا من معمولا یادم نمیمونه. این قبل از این بوده، خیلی کوتاه بوده، زیر یک ساله. اینجا هم که 2300 میلیارد تومانه.
آفرین، زیر 2000 تومن هر سهم بوده. این الان مثلا برج 7402 1900 میلیارد تومانه. ما تقریبا 2000 میلیارد تومان خریدیم زیر یک ساله و 400 میلیارد سود سهام گرفتیم، 100% بازی کردیم. همین کار رو شکربن کردیم، همین کار رو روی فزر انجام دادیم. حالا ما فزر رو آموزش تخصصیش رو خدمت شما خواهیم گذاشت که یاد بگیرید تحلیلش بکنید. فزر کارخانه طلا داره، مربوط به دوره آموزشی شما میشه. کارخانه طلا بازدهیش از طلا هم بالاتره. حالا من فزر رو میخوام به عنوان ختم کلام، عشق میکنی اینا رو دارم بررسی میکنم یا حال نمیکنی اصلا؟ پیرشی به خدا، دنبالی چی هستی پس؟ فکر کردی ثروت واقعی چیه؟ پس مسئله ثروت ساز الکی چرت و پرت بیام بهت بگم انگیزه و انرژی بیخود بدم؟ دارم واقعیت ها رو بهت میگم دیگه. باید لذت ببری آخه، خوشحال باشی، استرس نگیر، آروم باش. خب فزر 7500 میلیارد تومان، 25/11/1400 7500 میلیارد تومان این شرکت چی شده؟ عرضه شد. این کارخانه معدنه، معدن طلا داره، استخراج میکنه و میفروشه. خب جونم برات بگه من بیام فزر رو انتخاب بکنم، فزرین رو آوردم، فزر تصمیمات مجمعش رو برای شما بیارم. این تاریخ اگر باشه یعنی شما تو سال 1401 یه دونه مجمع رفتی، 1402 هم یه دونه مجمع رفتی، الان هم که 1403 شهریور 1403 دیگه. همین الان فزر ارزش بازارش چنده؟ 16500 میلیارد تومان. الان شهریور 1403 فزر 16500 میلیارد تومانه. نسبت به 7500 میلیارد تومان رشدش رو می‌خوایم بررسی بکنیم و ببینیم سود سهام چقدر به ما داده. 2166 میلیارد تومان اینجا به ما داده، 1080 میلیارد تومان هم اینجا به ما سود داده. مجموع قبلش هم 2000 میلیارد تومان بود. حالا الان میارم برات ببینی عشق کنیم. اینها 2000 میلیارد تومان، یعنی 2160 1080 به 2000 میلیارد تومان میشه 5240 میلیارد تومان مجموع سود سهامی که اینجا چی شده؟ سرمایه گذاری شده. خب 16500 میلیارد تومان تقسیم بر 7500 میلیارد تومان 2.2 برابر رشد سرمایه داشته. 5240 تقسیم بر 7500 70% مبلغ سرمایه گذاری هم سود سهام داشته. حالا وایسید، من میخوام قیمت طلا رو توی 25/11/1400 بیارم. قیمت طلا در انتهای بهمن 1400، درسته؟ یعنی من میخوام مقایسه بکنم، تو TJGU بیارم بالاتره. من میخوام مقایسه بکنم به عنوان فردی که اومدم زحمت کشیدم. این کیه؟ تاریخ شمسی این که همین الانه. خب بریم عقب، بریم تا 1400، بریم تا 1400 بعدی، بریم بیاریم ببینیم که چقدر سخت برای ما آورد، ولی اشکال نداره، ما صبوریم. ما میخوایم این رو بررسی بکنیم. من همزمان هم اینو میزنم هم برای شما این سری توضیحات رو عرض میکنم. حوصله‌ات سر نره، نگران نباش. نگاه سریال جمونگ اومده، هر لحظه هیجان نیاز داره. ما میخوایم این رو بررسی بکنیم. کسی که برای خودش سرمایه گذاری میکنه، رو دانشش، رو آگاهیش، رو تسلطش، رو مهارتش، توانایی ارزش آفرینیش رو بالا میبره، نتیجهش رو میبینه یا نمیبینه که میاد به جای مردم عادی دیگه هی پارسیان بخره آخر من به متوجهش تقلبیه، به جاش کارخانه طلا میخره. این چه تفاوتی ایجاد میکنه؟ ملاحظه بفرمایید 25 بهمن 1200 تومان بوده، 1,200,000 تومان بوده، یعنی طلای 18 ایار 1,200,000 تومان بوده. قطعا بازدهی این بازدهی نسبت به طلا نسبت به دلار بالاتر حساب میکنم، ولی فرض کنید شما 1 کیلو طلا میخواستید بخرید در تاریخ 25/11/1400. 1 کیلو طلاتون معادل 1,200,000,000 تومان میشد. در حال حاضر 3,580، یعنی شما 3,580,000,000 تومان شما الان طلات ارزش داره. پس در واقع شما یک رشد تقریبا 3 برابری رو تجربه کردی. حالا این 1,200,000,000 تو رفتی به جاش سهام فزر خریدی، چه اتفاقی افتاده؟ 1,200,000,000
840 میلیون تومان شما سود سهام دریافت کردی و اون 1,200,000,000 شده 2,650,000,000 میلیون تومان. 2,650 با 840 میلیون تومان من جمعش بزنم میشه 3,500,000,000 تومان. هیچ فرقی برات نکرده. بازدهیش تقریبا برابره. آره دیگه 70% اون 1,200 70%ش میشه 840 میلیون تومان سود سهام گرفتی. 1,200 دو بشه میشه 2,500. این میشه 2,500 رشد سرمایت بوده. 2,500 با 840 میشه 3,360. همون 3,400. تقریبا بازدهیت برابر بوده. ولی ما خیلی بازدهیمون بالاتر بوده. چرا؟ به خاطر اینکه یکی اینکه ما 6,000 میلیارد تومان خریدیم، دومی که ما نوساناتش رو گرفتیم. حالا یکی رو طلا هم باشه میتونه نوسانش رو بگیره، کما اینکه من رو طلای 18 ایارم بازدهیش رو گرفتم. فقط یه مسئله اینجا وجود داره، اونم اینه که طلا الان دقیقاً قیمت و ارزش برابره ولی این زیر ارزشه. این الان ارزش واقعیش باید 21,000 میلیارد تومان باشه. آندر ولیوه. و اینکه سود سهامش هم گرفته ولی سود نمیتونسته حساب بکنه چون نسبت به اصل سرمایه‌اش پایین‌تر بوده. اگر اصل سرمایه‌اش 3.5 میلیارد بود، 800 میلیون هم سود سهام گرفته بود، این الان کیف کرده بود. ولی این اتفاق برای این بنده خدا هنوز نیفتاده. 16 همون بهتر که رو خودش سرمایه‌گذاری نکرده. این 2 شده، این به 1,200 بگیره 2,440 داره. ولی اگه سود سهامش رو سهم خریده بود رشدش بالاتر بود. یعنی این سود سهام رو که میگرفت دوباره میومد فزر خریداری میکرد، قطعا بازدهیش بالاتر از طلا میشد. ولی فرض میکنیم سود سهام رو اصلا گرفته خورده. اگه گرفته خورده 2,650 این الان دارایی داره، نسبت به طلا داشتنش پایین‌تره. ولی خب این جبرانش میکنه، بازدهیش بالاتر میشه. ما مثلا آخرین بار 18,000 خورده میلیارد تومان فروختیم، دوباره 15,000 میلیارد تومان خریدیم، الان 16,500. خب این سهام دیگه، نوسانش رو میتونی استفاده بکنیم. حالا نحوه برآورد سودسازیش رو خدمت شما عرض میکنیم. معدنش کجاست، چقدر ذخایر داره، چقدر سود میسازه، چیکار میکنه، چیکار نمیکنه. در حال حاضر هم زیر قیمته ولی طلا به قیمته. طلا با دلار 59 تومانی اونس 2,500 دلاری دقیقاً قیمتش همونه، ولی فزر آندر ولیوه. فزر میتونه در حال حاضر 21,000 میلیارد تومان باشه و اون تفاوت 20,000 میلیارد تا 16,000 میلیارد تومان این آندر ولیو بودنش باعث میشه که بازدهیش بالاتر از چی بشه؟ طلا بشه. ولی خیلی سهم خوبیه، یعنی سهم بی ریسکیه توی بازار بورس. ریسک سرمایه گذاریش بسیار بسیار چیه؟ پایینه و بسیار سهم آینده داریه. مثلا این الان دیروز 23 میلیارد تومان معامله شد، یعنی خیلی نقشه‌بنده است. موقع خرید شما 0.5% کارمزد میدید، موقع فروش 1% کارمزد میدید، سود سهامی هم که میگیرید معاف از مالیاته. و مزیتش اینه که دیگه به جایی که طلای فیزیکی بخری سود سهامت هم داری دریافت میکنی دیگه. ولی تو بلند مدت رشد ارزش بازار تمام با طلا یکی، سود سهام همه برای جایزه میفته. ولی جالبه این نشون میده خیلی بازار الان ارزنده است، خیلی بازار ارزنده. تازه اوضاع بورس اوضاع خرابه، تقریبا بازارش با طلا یکی شده. الان سکه چون حباب داشته بازارش بالاتر از اینا بوده. ولی من به عنوان یه تریدر بازاریم تو فزر از همه چی بالاتر بوده. یعنی چی من به عنوان تریدر؟ یعنی من به عنوان کسی که نوساناتش رو استفاده کردم بازاریم خیلی بالاتر بوده. من خیلی کیف کردم رو فزر. رو 15,000 میلیارد فروختم، رو 12,000 میلیارد خریدم، 18,000 میلیارد فروختم، 15,000 میلیارد خریدم. دوباره بین 15 تا 10,000 میلیارد تومان چقدر بازی کرده. اون برهه‌ای که هیچ کی نمی‌دونست فزر چیه ما داشتیم سرمایه‌گذاری می‌کردیم و بهای تمام شده اولیه ما 6,000 میلیارد تومانه. چرا 6,000 میلیارد تومانه؟ به خاطر اینکه روزی که ارز اولیه شد بنده حدس می‌زدم این شرکت خیلی ارزون عرضه شده و در واقع سود سهام خیلی خوبی رو تقسیم میکنه. اون روزی که عرضه شده بود فرض کنید 1/3 مبلغی که عرضه شده بود رو اومد تقسیم سود انجام داد.
یعنی الان 2000 میلیارد تومان به 6000 میلیارد تومان میشه 1/3، 33% به یک مرتبه بازدهی داد. که من یادمه با پدرم خیلی راجع به این موضوع صحبت میکردم که آقا این خیلی تقسیم سود بالایی داره و بابا این رو نمیپذیرفت. ددی اما این الان حالا ما اینو الان زیر 15000 میلیارد تومان توصیه میکنیم، تارگتش هم میذاریم 22000 میلیارد تومان. بعد مثلا کسی اگه اینو بتونه رعایت بکنه بازه 46% مثلا تا پایان سال میگیره، ولی شما رو طلا تا پایان سال بازه 35%، چه بازه این از اون بالاتره. من یه سهم دیگه ای که پدرم همیشه توی سبدش دارم دوست دارم برای شما بیارم، اینم مقایسه بکنم، چون من اینا رو هیچ کدوم از قبل که محاسبه نکردم، همه رو داریم با هم دیگه محاسبه میکنیم و نتیجه‌گیری میکنیم دیگه، همش بداهه است، با هم دیگه لذت ببریم. بریم ببینیم شبنا چی کار کرده. پدر بنده یکی به شبنا خیلی اعتقاد داره، یکی به فولاد اعتقاد داره. شبنا هم جز شرکتایی که در حال حاضر به شدت تحت فشار و زیر ارزشه. الان ببینید وقتی بابا میگه وضعیت من تو بورس خراب بوده، واقعا اوضاعش خراب بوده، چون شبنا تو 99 رشدش بالاتر بوده و در حال حاضر خیلی زیر ارزشه. من بیام ابتدای شهریور 99 رو بگیرم، مثلا همین امروز رو میزنم، در 3-4 سال پیش دقیقا، ببینید شبنا الان 170,000 میلیارد تومان بوده، الان 150,000 میلیارد، یعنی زیر قیمت. حالا تا نشده ولی زیر قیمت. حالا اگر من بیام دوباره شبنا رو 3 تا مجمعش رو بخوام بررسی بکنم، شبنا 170,000 میلیارد تومان بوده، شبنا در کی؟ در شهریور 99 اوج بازار بورس. الان 150,000 میلیارد تومانه، شهریور 1403. پس الان 20,000 میلیارد تومان، 25,000 میلیارد تومان پایین تره. یه مجمع 1400 داشته، یه 1401 داشته، یه 1402 داشته، یه 1403 داشته. همین. بنده خودم حقیقتا به شخص عمل کردم از پدر خیلی بهتره تو بورس، خب به خاطر اینکه رسما کارم اینه، تخصصی دارم روش کار میکنم. پدر به عنوان یک در واقع محلی جهت سرمایه گذاری، بعد خب بهای تموم شده پدر همه صفر شده دیگه. مثلا بابا فولادو از سال 90 داره، حالا توی این 1 سال و 2 سال عقب افتاده نسبت به کسی که تخصصی رو بورس نشسته کار کرده. خب بنده خدا دیگه حوصله‌اش هم نمیکشه که بخواد اینقدر ریز بشه، ولی خب اون رشدایی که گرفته که ما هنوز نتونستیم تجربه بکنیم. که من رشد خوب گرفتم و من سرمایه‌ام سبدم 150 برابر، 100 برابر، 200 برابر، 250 برابر، روی سری سهم‌ها 300 برابر توی یه دهه اخیر گرفتیم، ولی خب باز به پدر نمیرسیم، چون ایشون 1 دهه زودتر از ما، بیشتر از 1 دهه، 1 دهه و نیم بیشتر از ما، سابقه بورسش 2 برابر به بالای بنده است. خب معلومه بازارش بالاتره. ببین بابا ضرر نکرده، ولی نسبت به دلار و اینا قدرت خریدش کاهش پیدا کرده. 64400 میلیارد سود سهام گرفته و اینکه نسبت به مبلغ سرمایه گذاری که اون موقع انجام داده که اصلا خیلی قبل‌تر انجام داده، تقریبا سرمایه‌اش رشد نکرده ولی ضرر نکرده. وقتی میگه ضرر کردم یعنی ضرر اقتصادی رو داره میگه، ضرر حسابداری ضرر نکرده تو بدترین شرایط بازار بورس. و این دقیقاً نشون میده که الان شبنا ارزنده است و این دوباره توی آینده که ما دلار 59 تومانی داریم، طلای 3500 در حال حاضر داریم، میتونید بعدا اینو مقایسه کنید. باز تاکید میکنم تایم مقایسه مهمه ها. مثلا بیایم یک لحظه، ویدیو طولانی میشه ایراد نداره، خب خسته شدید پاس کن عزیز من، مجبوریم اگه اینقدر به خودت فشار میاری. ما بیایم مثلا یک لحظه این رو مقایسه بکنیم در سال 96. ببینید سال 96 من یه لحظه اینا رو پاک بکنم، 22600 20600 12 و 200 22600 20600 12 و 200. این آخریش چقدر بود؟ 9000 میلیارد بود. آره اینم 9000 میلیارد تومان بود. این 1403، این 1402، این 1401، این 1400، این 99 98 97 96. از اول 96 برات بگیرم. بعد فکر نکنید این بورس مثلا قدیم اینطوری بوده الان اینطوری نیست. اینو استدلال آدمای بی سواده. مادامی که یه شرکت سود میسازه قطعا رشدش از همه چی بالاتره. ببینید اون موقع حالا بوده چی؟ 96 ابتدای 96 5000 میلیارد تومان بوده، 5500 میلیارد تومان بوده.
الان چنده؟ الان 150,000 میلیارد تومانه. خب 150,000 میلیارد تومان تقسیم بر 5000 میلیارد تومان میشه 30 برابر رشد فقط سود سرمایه‌اش بوده. حالا بریم سود نقدیاشو بگیریم. بعد وقتی عادت بکنی به این SMS لعنتی سود سهام، مگه دیگه میتونی ول بکنی؟ آخه دیگه نمیتونی اصلا ول بکنی داستانو. این 2000 میلیارد بوده، این 1600 میلیارد تومان بوده. فقط من یه چک قبلی بکنم اینو. بله، حالا بیام اینجا اینو بزنم. اینو که بزنم اینجا 600 میلیارد تومان بوده. یه دونه دیگه هم من بیام پایین و تمامه. اینو زدم. آره، این برای 97، اینم برای 96. و السلام نامه تمام. اینم 500 میلیارد تومان بوده. خب حالا جمع اینا رو ما بگیریم ببینیم چه خبره. 500 600 1600 2000 9000 12200 20600 22600 69100 میلیارد تومان مجموع سود سهام تقسیم بر 5500 میلیارد. مثلا این 12.5 برابرم رشد سود سهام داشته، یعنی تقریبا 43.5 برابر رشد کرده، سهمی که به شدت زیر ارزش. من 40,000 میلیارد رو به راحتی شبنم میسازه. ببین مثلا کجا تو خوابش مثلا دلار یا طلا یا همچین بازدهی بده؟ نمیتونه بده. حالا جالبیش چیه؟ جالبیش این قسمت کاره. ببین 500 600 1600 2000 سرمایه 4 ساله رایگان شده، مجموع سود سهام 4700 میلیارد. ببینی یعنی 90% پول تو برداشتی، اصلا پولی که تو بورس مونده رایگانه دیگه، پول تو نیست، اصلا پولیه که ناشی از جایزه‌های سوداته. سود سهام کجا رفته؟ همه رفته تو زمین و ملک و سایر شرکت ها و خود این شرکت. سود سهام اینا باز میشه سهام، باز میشه زمین. شما اگر رشد داراییات رو توی ترازنامه روی این دوتا دارایی تمرکز بکنید، تو هر کجای کره زمین که هستی ها، هر کجای کره زمین، حالا ایران یه مقدار تخصصش بیشتره، توی یه برهه‌ای اذیت میکنه، فرصته برای یکی نه عذابه. توی خارج از کشور اونم همینه، بازدهیش کمتره. تو هر نقطه کره زمینی اگر تمرکزت رو زمین و سهام باشه، رشد درآمدت بالاتر از تورم، رشد بازدهی سالانه این دو دسته بالاتر از تورم. تورم یعنی بالاتر از طلا. رشد درآمدت بالاتر از رشد قیمت طلا، رشد بازدهی سهام و زمینت بالاتر از رشد بازدهی طلا. شما بسیار آدم موفقی هستی، به ثروت مادی در مرحله اول، به ثروت خدایی در مرحله دوم قطعا میرسی. فقط نکته‌ای که داره اینه که زمان بررسی رو دقت کنید. ببینید به کرات دارم اینو عرض میکنم، استدلال اشتباه نکنید بنا به تایما. نکته این که اینجا وجود داره این هستش که هرچی دانش، تخصص، مهارتتون افزایش بدید، بازدهیتون بالاتره. ارزش امری ذهنی و توسط هر فرد تعیین میشه. پس این که این کارخونه چقدر میارزه کاملا بستگی به شما داره، نه بستگی به خودش تا یه جایی داره میره جلو، از اونجا به بعدش شما هستی که ارزش واقعیش رو میبینی. اون زمانی اگه بیاد سال 91 92 ما تو بورس سهام می‌خریدیم 2000 میلیارد تومان، 1000 میلیارد تقسیم سود، 1000 میلیارد تقسیم سود، 2 ساله پولمون رو ورم داشتیم. بعد تورم بود اون موقع مثلا 20% سود بانکی میداد 22%، ما داشتیم تو بورس 50% سود می‌کردیم. الان هم همین فرصت‌ها تو بازار وجود داره، ولی چی میخواد؟ تخصص میخواد، علاقه میخواد، عشق میخواد، حوصله میخواد. ببین من الان دیگه شاید 10 سال 15 سال دیگه برسم مرتبه به لول پدرم، دیگه حوصله نشاشم. پدرم فکر نکنید خیلی هم معتاد 42 سنش بالا نیست، حوصله دیگه نداره. منم ممکنم 10 سال 15 سال دیگه با سنم بالا نباشه ولی دیگه حوصله‌شو نداشته باشم. پس این کارا چی میخواد؟ از زمان میخواد. یه زمانی حوصله‌شو داری تا زمانی که حوصله، عشق و شرایطشو داری برای خودت مهیا کن. حالا سهام میبینی علاقه نداری، کلا خطش بزن، برو دنبال زمینو کلا علاقه نداری، خطش نزن، کمتر بخر بیا رو سهام. ولی هر کجای کره زمین هستی تمرکزت رو این دوتا باشه. اگرم میخوای آدم باشی که آرامش داشته باشی، درآمد غیر فعال، یا تو بورس که حالا من تخصصم خیلی اینو دوست دارم، یا تو ملک بخر درآمد اجاره، ملک بخر درآمد اجاره، هی ره ملکای خوب بخر، دوباره پول رهنا که افزایش پیدا کرد دوباره یه ملک دیگه، با پول رهنای ملکت ملک اضافه کن، ملک 10 تا 15 تا 20 تا که بگیری دیگه فکر کنم
بازنشست بشی. اگه دیگه بازنشست نشدی خدای نکرده باید چی بشه؟ چشم تنگ دنیا دوست را یا خاک گور پر کند یا قناعت. که من انتخابم دومی بوده، میدونم انتخاب شما هم دومیه. براتون بهتر اینا رو آرزو میکنم. نذاری دارایی بشه ارسا، پیر بشی به خدا. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال خندان و شاد باشید. نحوه محاسبه بازه سهام هم تقریبا یاد گرفتید. هر تاریخی که دوست داشتید ارزش بازارش رو ببینید. بیاید نون 52 تو کدال اینجا تو کد اطلاعیه رو من فیلتر کردم. تصمیمات مجمع رو میاره برای هر سالی که هستش. یعنی گفته مثلا 402 روش کلیک میکنی، این تقسیم سود 402. این وقتی 402 مقایسه 401ش هم اینجا میذاره برات. اینطوری میتونی حساب بکنی. هر سهمی که دوست داشتی بری مقایسه بکنی، هر تاریخی با سهام، با دلار، با زمین، با خونه، تا بتونی متناسب با شرایط روحیاتت بهترین خودت رو پیدا بکنی. ولی تو همه کشورهای دنیا یه دهه بررسی بکنی، بازه سهام از زمین بالاتره، زمین از ملک بالاتره، ملک خوب از طلا بالاتره، طلا از تمام ارزها بالاتره. حالا تو خود ارزها هم بساط داریم. یه سال پوند قویه، یه سال یورو قویه، یه سال دلار قویه، یه سال فلان قویه. اگه فعال بازار جهانی هستی، دلار به طلا فقط معامله نکن. وقتی یورو نسبت به دلار داره ضعیف میشه، پس طلا به یورو بازدهی بالاتری نسبت به طلا به دلار میده. اگر هم فعال بازار جهانی باز توی یالان کوین هستی، تو تریدت اینها رو دقت کن. توی صرافی‌هایی که بروکرهای هستن که در واقع به BTC رو به دلار میدن، BTC رو به یورو، BTC رو به پوند میدن، اونجا باید باز همین نکته رو در نظر داشته باشی. حالا خدا رو شکر ما فعلا آموزش نداریم و فعلا هم برنامه‌ای برای آموزش اینجور چیزا نداریم. صرفا یه نکته فاقد اعتبار بود، در نظر داشته باشید. ما سرمایه‌گذاری رو فقط تو سهام کشور خودمون، زمین تو کشور خودمون، هیچ بازار جهانی رو توصیه به سرمایه‌گذاری نمی‌کنیم. بسیار بسیار پر ریسکه و اصلا نیاز نداریم برای اینکه بخوایم سود بالایی به دست بیاریم، بخوایم ریسک بالایی رو تجربه بکنیم. براتون بهترینا رو آرزو می‌کنم. هر سوالی مشکلی داشتی برادر کوچک داری، رو من حساب بکنید. بعدن این سهمایی که با هم دیگه بررسی کردیم و هم تو کانال هم خودتون مقایسه بکنید، ببینید فزر از طلا طلاتره یا نه. کانالی که عضوش هستید رو مطالب ما رو بخونید، در گذشته هم بخونید، توصیه ها رو ببینید. قسمت بودجه بندی دوره آموزشیتون هم که فیلد جدا داره، توصیه ها رو ارسال میکنیم. زمانی که روند بخواد شکل بگیره توصیه رو ارسال میکنیم. ما امسال در سال 1403 یه بودجه سناریو 403 داشتیم، یه نقطه برای فروش اعلام کردیم، نقاط خریدم اعلام کردیم، تو کانال هم خریدش رو اعلام کردیم، توی طلا، فزر و صندوقای طلا و نقره. حالا هرچی بریم جلوتر به روز میکنیم، اطلاعات رو تقدیم میکنیم. روزانه درگیرش نمیشیم، دنبال پولای نوسانه و پولا و سودای کوچیک نیستیم، ولی روندها رو خوشمون میاد و ازشون استقبال میکنیم. زیر سایه پروردگار حق خوشحال و خندان و شاد باشید. عزیز دلمید، برادر کوچکم دارید، 24 ساعت همه روزه در خدمت شما هستم. یعنی چی؟ یعنی 24 ساعت نشده پاسخت رو دریافت می‌کنی. هر سال شهری یا غیر شهری داری، من تعطیلی ندارم. این کارو با عشق انجام میدم، رسالت و وظیفمه. عزیزمید.